بینندگان عزیز سیمای آزادی، سلام بر شما. توجه شما را به ادامه خبرهای این ساعت جلب می‌کنیم. مراسم بزرگداشت یاسر عرفات، رهبر تاریخی فلسطین، در دهمین سالگرد فقدانش در رام الله با حضور محمود عباس و هزاران فلسطینی برگزار شد. رئیس دولت فلسطین طی سخنانی در مزار یاسر عرفات با تجلیل از رهبر فقید مردم و انقلاب فلسطین گفت: سازمان آزادی بخش فلسطین همچنان باقی میماند تا فلسطین را به زودی آزاد کند و جنبش فتح همواره از گرایش‌های حزبی دوری کرده و به تمامی مردم فلسطین تعلق دارد. محمود عباس در سخنرانی خود اظهار داشت: قدس پایتخت ماست و از آن و مقدساتمان دفاع خواهیم کرد و هرگز از قدس به عنوان پایتخت فلسطین کوتاه نخواهیم آمد. تا کنون توانسته ایم حمایت بسیاری از کشورها را به دست بیاوریم و در ماه آینده به شورای امنیت مراجعه خواهیم کرد تا یک سقف زمانی برای پایان دادن به اشغالگری مشخص کند. رئیس دولت فلسطین تأکید کرد: ما خواهان این هستیم که همه فلسطینی ها در زیر یک پرچم باشند و اراده مردم فلسطین اجازه نمی دهد تلاش ها برای آزادی فلسطین ناکام بماند. و هذا الشعب بقول لهم معا و سويا حتى يرفع شبل من أشبالنا أو زهرة من زهراتنا علم فلسطين فوق أسوار القدس. مذاکرات فجرده دو روزه رژیم و آمریکا بدون دستیابی به نتیجه پایان یافت. این مذاکرات با حضور کاترین اشتون در مسقط پایتخت عمان حدود 10 ساعت به طول انجامید. علی‌رغم سکوت طرفین در مورد مفاد مذاکرات، آمریکا شب گذشته یک فقره از امتیاز دادن‌های رژیم را فاش کرد. به گزارشی درباره نتایج این مذاکرات توجه فرمایید. آسوشیتد پرس گزارش داد روز دوشنبه دو روز گفتگوهای دشوار جهت محدود ساختن برنامه اتمی رژیم ایران برای دستیابی به یک راهگشایی عمده شکست خورد. این علامت نگران کننده‌ای بعد از سالیان مذاکراتی است که کمتر از 2 هفته دیگر به پایان می‌رسد. رویتر نیز در گزارش خود از مذاکرات مسقط نوشت گفتگوهای اتمی در مسقط بدون نتیجه روشن خاتمه یافت. 2 روز مذاکرات در شرایطی پایان یافت که علامتی از بستن شکاف‌ها در آستانه ضرب العجل 24 نوامبر دیده نشد. جان کری پیش از ترک عمان مذاکرات را سخت و جدی توصیف کرد. جن ساکی سخنگوی وزارت خارجه آمریکا گفت ما هنوز بر دستیابی به پیشرفت و دستیافتن به یک معامله پیش از پایان مهلت تمرکز داریم. گفتگوها سخت، صریح و جدی بوده است. وی افزود رژیم ایران قبول کرد تزریق گاز اورانیوم به سانتریفیوژهای IR5 خود و در نتیجه غنی‌سازی سریع اورانیوم را متوقف کند. سانتریفیوژهای IR5 نوع جدیدی از سانتریفیوژ است که رژیم ایران به دنبال جایگزینی آن با سانتریفیوژهای قدیمی ساخت دهه 70 میلادی است تا برنامه اتمی خود را گسترش دهد. رژیم آخوندی در مورد اعلام این عقب نشینی توسط آمریکا سکوت کرد، اما عباس راقچی معاون وزیر خارجه رژیم به تلویزیون پرس تیوی رژیم گفت پیشرفتی در مذاکرات به دست نیامده است. وی با تأکید بر ادامه اختلافات گفت در هر موضوعی که مطرح می شود مسائل متعدد جانبی و پیچیدگی های فنی، حقوقی و سیاسی وجود دارد. تحریم ها از 4 مسیر، شورای امنیت،
اتحادیه اروپا، رئیس جمهور و کنگره آمریکا اعمال شده که چگونگی لغو آن موضوع کلیدی و در عین حال پیچیده است. یک دیپلمات دیگر رژیم به خبرگزاری کیودو گفت: ما بابت موارد مهم همچنان با طرف مقابل اختلاف داریم. آصفی سخنگوی پیشین وزارت خارجه رژیم در مورد این مذاکرات اظهار نظر کرد که آمریکایی‌ها هیچ انعطافی در مذاکرات هسته‌ای نشان ندادند. شرایط، قرائن و اطلاعات نشان دهنده این است که نباید مذاکرات در این مدت به نتیجه برسد، مگر اینکه معجزه یا اتفاق عجیب و غریبی رخ دهد. تلویزیون الجزیره روز دوشنبه گزارش داد رژیم ایران خواهان تمدید مهلت مذاکرات است، اما کاخ سفید روز سه‌شنبه اعلام کرد آمریکا در نظر ندارد گفتگوهای اتمی را پس از 24 نوامبر تمدید کند. به دنبال شکست مذاکرات مسقط، رژیم آخوندی در تلویزیون‌های خود از تنگنای مذاکرات و بحران مرگبار اتمی و ادامه تحریم‌ها زوزه سر داد. از جمله تلویزیون‌های جام جم و شبکه خبر آخوندی گزارش‌هایی از پایان بی نتیجه مذاکرات در مسقط پخش کرده و سوزش رژیم را از ناکامی و افتادن در تله اتمی را به نمایش گذاشتند. اتهام زنی به ایران در بحبوحه مذاکرات هسته‌ای. اتهام زنی پشت اتهام زنی، آن هم در مرحله حساس مذاکرات هسته‌ای. رئیس جمهور آمریکا برای دومین بار ظرف 4 روز گذشته و در حالی که مذاکرات هسته‌ای مسقط در جریان است، مدعی شد ایران به دنبال سلاح هسته‌ای بوده و اولویت اول واشنگتن این است که مانع دستیابی ایران به سلاح هسته‌ای شود. اوباما بار دیگر این ادعا را تکرار کرد که تحریم‌های سخت باعث شد که ایرانی‌ها به پای میز مذاکره بیایند. رئیس جمهور آمریکا در ادامه در توهینی آشکار گفت ایران حامی تروریسم و عامل ناامنی در منطقه و دنیاست. اوباما از سیاست‌های ضد اسرائیلی ایران هم انتقاد کرد. بله، همونطور که شما اعلام کردید 4 دور مذاکره طی 2 روز گذشته بین جان کری و ظریف و همچنین اشتون برگزار شد. تا این لحظه که من برای شما گزارش می‌کنم هیچ خبری از جزئیات و آنچه که در مذاکرات گذشته منتشر نشده و احتمالاً هم چیز زیادی منتشر نخواهد شد. متاسفانه به نظر میرسه که آمریکایی‌ها این موارد تعهدات خودشون رو نقض کردن و هر روز با بهانه‌گیری‌های جدیدی تلاش می‌کنن موضوعات جدیدی رو به مذاکرات اضافه بکنن و امتیازگیری بکنن و همین مسئله به نوعی میشه گفت مذاکرات رو دوچار مشکل کرده. تا این لحظه هنوز هیچ خبری از آنچه که طی 2 روز گذشته بین این 2 گذشته و با حضور خانم اشتون خبری منتشر نشده و میدامه خبرها توجه فرمایید. معاون آخوند روحانی اعتراف کرد که پیگیری پرونده اسید پاشی در اصفهان به نتیجه این نرسیده است. این در حالی است که دستگاه قضاییه و مجلس آخوندی مدعی شدند که بر اساس تحقیقات سرنخهایی به دست آمده و موضوع اسید پاشی شخصی بوده است. مولاوردی گفت وزیران اطلاعات، دادگستری و کشور گزارش خود را در این زمینه به آخوند روحانی ارائه کردند که بر اساس آن به دلیل نبود سرنخی در مورد عاملان این حادثه پیگیری ها تا کنون به نتیجه ای نرسیده است. وزارت ضد و نقیض دولت آخوند روحانی و مجلس و دستگاه قضایی ارتجا در جهت سفید سازی و تأخیر در افشای این جنایت ضد بشری است. اطلاعات موثق منتشر شده توسط قربانیان اسید پاشی و شاهدان نشان می‌دهد که اسید پاشی یک جنایت سازمان یافته حکومتی بوده است. رژیم آخوندی همچنان به سوز و گداز از محکومیت بین المللی جنایات ضد بشری خود ادامه می‌دهد. جواد لاریجانی، تئوریسین اعدام و شکنجه، با غیظ بسیار از گزارش احمد شهید و نقش مجاهدین در افشای جنایات رژیم گفت یکی از این میدانهایی که تهاجم وسیعی علیه جمهوری اسلامی توسط دول غربی به طور سازمان یافته صورت می‌گیرد بحث حقوق بشر است. وی افزود وجود گزارشگر ویژه به هیچ وجه قابل توجیه و قبول نیست و یک اقدام سازمان یافته است. 5 بانک بزرگ بین المللی شامل بانک بارکلی،
HSBC، استاندارد چارتر، سوئیس کردیت و بانک اسکاتلند و همچنین بانک صادرات رژیم ایران مورد شکایت خانواده‌های سربازان آمریکایی که در عراق به قتل رسیده و یا مجروح شده اند قرار گرفتند. این بانک‌ها متهم شدند که در جابجایی و رساندن میلیاردها دلار پول رژیم ایران به گروه‌های تروریست در عراق یاری رساندند. این بانک‌ها متهم شدند که با رژیم ایران و بانک‌های وابسته به رژیم توطئه کردند که اطلاعات نقل و انتقال پول‌ها را از دید کنترل کننده‌های آمریکایی دور نگه دارند. این دادگاه به قربانیان تروریسم رژیم ایران در عراق روز دوشنبه که در بروکلین نیویورک تشکیل شده بود گوش فرا داد. به گزارش بلومبرگ توطئه به سال 1987 برمی‌گردد، یعنی وقتی که رژیم ایران مبلغ 150 میلیون دلار را به حزب الله و دیگر گروه‌های تروریست منتقل کرد که به آنها توان داد که ده‌ها بمب‌گذاری کنار جاده‌ای و دیگر حملات تروریستی را علیه سربازان آمریکایی انجام دهند. این بانک‌ها توجیه شده بودند که اقدامات آنها در انتقال پول توسط رژیم ایران مهندسی می‌شود. در متن شکایت‌نامه آمده است همه این بانک‌ها می‌دانستند که توطئه مخفی‌کاری اطلاعات و قصد تروریستی در جریان بود. آخوند روحانی امروز سه‌شنبه یکی از سرکردگان سپاه پاسداران به نام فخرالدین احمدی را به عنوان وزیر علوم برای اخذ رأی به مجلس ارتجاع معرفی کرد. هنگام معرفی او جلسه به خاطر اعتراض شدید اعضای مخالف روحانی متشنج شد. یک عضو مجلس رژیم به نام سلیمی گفت سوابق احمدی آشتیانی وزیر پیشنهادی اما و اگرهای فراوانی دارد. بصر پاش عضو هیئت رئیسه مجلس ارتجاع نیز گفت وزرا را برای رأی نیاوردن معرفی می کنند. محمد رضا تابش از جناح رفسنجانی روحانی گفت این حرکت سازماندهی شده بود. نمایندگان باید اجازه دهند که ابتدا نقطه نظرات طرفین موافق و مخالف مطرح شود. قصاص قبل از جنایت اشتباه است. خبرگزاری سپاه پاسداران برخی فعالیت‌های پاسدار احمدی را به این شرح برشمرده است. فعالیت در دفتر فنی سپاه پاسداران از سال 1359 تا 1364، همکاری با قرارگاه ضد خاتم الانبیا در امور مهندسی رزمی جنگ، رئیس ستاد پشتیبانی جنگ دانشگاه‌ها از سال 1366 تا 1368 و مسئول اعزام دانشجویان طرح 6 ماهه برای حضور در جبهه های جنگ. با خبرهایی از عراق و سوریه اخبار این ساعت را ادامه می دهیم. سازمان عفو بین الملل با صدور اطلاعیه‌ای به رفرم واقعی در وضعیت حقوق بشر در عراق در زمینه مهار شبه نظامیان وابسته به دولت، لغو اعدام، حفاظت از غیر نظامیان و پایان دادن به شکنجه و سایر بدرفتاری ها فراخوان داد. در این اطلاعیه که روز دوشنبه انتشار یافت آمده است، سازمان عفو بین الملل قبل از بررسی گروه کار دوره‌ای جهانی UPR خواستار بررسی وضعیت وحشتناک حقوق بشر در عراق است. مقامات عراق باید تا مارس 2015 به کشورهای عضو شورای حقوق بشر سازمان ملل با توجه به بحران کنونی این کشور پاسخ دهند. اطلاعیه عفو بین الملل با اشاره به بحران کنونی در عراق می‌افزاید مقامات عراقی نباید از وضعیت امنیتی به عنوان توجیه به تأخیر انداختن توصیه‌های کلیدی به منظور پایان دادن به موارد شایع نقض حقوق بشر استفاده کنند. وضعیت در عراق نشان می‌دهد که هیچ پیشرفتی در ارتباط با بسیاری از این دست اولویت‌ها صورت نگرفته است. سازمان عفو بین‌الملل مورد اخاذی و آدمربایی و کشتار اهل سنت توسط مردان غیر نظامی را
که مورد حمایت دولت هستند در سراسر عراق ثبت کرده است. شواهد زیادی در دست است که شبه نظامیان تحت حمایت دولت سنی های غیر نظامی را کشتند و این حملات نسبت به سال قبل افزایش داشته است. عفو بین الملل می گوید که دولت عراق تا زمانی که به آنها اجازه مسلح شدن می دهد مسئول جنایاتی است که شبه نظامیان تحت حمایت دولت انجام می دهند. اطلاعیه عفو بین الملل هشدار داد عراق چند ماه فرصت دارد که این مدارک را تایید یا انکار کند. اگر دولت عراق مکانیزم های UPR بررسی جهانی دوره‌ای را جدی می گیرد باید به سوء استفاده ها پایان دهد، توصیه های کلیدی را بپذیرد و اقدام فوری برای اجرای آنها بکند. مقامات باید به عنوان یک اولویت شبه نظامیان را مهار کنند، مجازات مرگ را لغو کنند و از غیر نظامیان حفاظت کنند و به شکنجه و سایر بدرفتاری ها پایان دهند. به گزارش تلویزیون التغییر، مرجع دینی محمود حسن از سرخی تعهد خود را برای مجازات و محاکمه مالکی به دلیل جنایاتش در حق مردم عراق مورد تأکید قرار داد. التغییر افزود شیخ احمد الحافظی سخنگوی رسمی آیت الله سرخی گفت مرجعیت تا زمانی که مالکی در دادگاه بین المللی لاهه محاکمه نشود دست بردار نخواهد بود. وی تأکید کرد دلایل محکمی برای شکستن کمر مالکی وجود دارد که مرجعیت در صدد ارائه این مدارک به دادگاه بین المللی لاهه است. تلویزیون التغییر گفت به منظور هماهنگی با نیروهای امنیتی برای جنگ علیه داعش در استان الانبار 180 مشاور نظامی آمریکایی به پایگاه عین الاسد در غرب شهر رمادی وارد شدند. منابع امنیتی گفتند که این مشاورین به هماهنگی بین نیروهای امنیتی در روی زمین و هواپیماهای ائتلاف بین المللی برای بمباران مواضع داعش مشغول خواهند شد. اجلاس بین المللی با شرکت نمایندگان 11 کشور و هادی البحر رئیس ائتلاف ملی سوریه در لندن برگزار شد. کشورهای شرکت کننده در این جلسه بر حمایت خود از اپوزیسیون سوریه به رهبری ائتلاف ملی سوریه که در دو جبهه علیه داعش و رژیم وحشی اسد در نبرد است تاکید کردند. در این جلسه همچنین راه کارهای کمک و تقویت اپوزیسیون سوریه، چگونگی آموزش و تجهیز و تسلیح اپوزیسیون مسلح سوریه و انجام هماهنگی ها بین ارتش آزادی سوریه و ائتلاف بین المللی مورد بحث و بررسی قرار گرفت. کشورهای شرکت کننده با حمایت از طرح آمریکا برای تسلیح و آموزش رزمندگان سوری به شرکت در پیشبرد این طرح متعهد شدند. هادی البحره در پایان این جلسه با فیلیپ هاموند وزیر خارجه انگلستان دیدار و آخرین تحولات سوریه را مورد بحث و گفتگو قرار داد. سپاه پاسداران به نقش رژیم ایران در کشتار مردم سوریه اعتراف کرد. پاسدار حاجی زاده سرکرده هوافضای سپاه پاسداران گفت کارخانجات موشکی سوریه ساخت ایران است و موشک‌های طراحی ایران آنجا دارد تولید می شود. وی به نقش خامنه‌ای در جنایات موشکی بشار اسد و کشتار مردم سوریه اعتراف کرد و گفت آقا فرمودند موشک ها را نقطه زن کنید. وی افزود در واقع ما آموزش بکارگیری را از آنها گرفتیم ولی آموزش تولید را به آنها دادیم. کارخانجات تولید صنعت موشکی سوریه از ایران به آنجا منتقل شده است. آخرین خبر این ساعت، در 100مین سال روز جنگ جهانی اول در 11 نوامبر سال 1918 مراسم هایی در کشورهای مختلف به یاد کشته شدگان جنگ برگزار شد. در شمال فرانسه یک بنای یادبود بین المللی بزرگ با حضور فرانسوا اولاند افتتاح گردید. بر روی دیواره های این بنا اسامی حدود 580 هزار تن از کشته شدگان جنگ جهانی اول از کشورهای مختلف جهان
نوشته شده است. Le cycle gouvernemental. Attention, il y a bien sûr plein d'autres cérémonies, mais c'était vraiment la clôture du cycle gouvernemental. Normalement, ça aurait été l'ouverture à Sarajevo, 28 juin. رئیس جمهور فرانسه در سخنرانی خود گفت: بزرگداشت یاد کشته شدگان معنا بخشیدن به کشور و قرار دادن فرانسه در مقابل مسئولیت‌های بین‌المللی آن است. در لندن نیز مراسمی در گرامی داشت یاد قربانیان جنگ جهانی اول برگزار شد. بینندگان عزیز، اخبار این ساعت سیمای آزادی تلویزیون ملی ایران در اینجا به پایان میرسد. با تشکر از همراهی همگی شما، خدا نگهدار شما تا بخش بعدی خبرها.